تو این ویدیو میخوام در رابطه با کار نکردن سیستم بخاری خودرو توضیحاتی رو خدمتتون بدم. در ویدیو قبلی علت سرد بودن باد بخاری رو بررسی کردیم. حالا در این فیلم میخوایم علت کار نکردنش رو بشناسیم. از برق شروع میکنیم. میتونه این ایراد از کار نکردن فن بخاری، سوختن فیوز، سوختن رله، ایراد در سیمکشی خودرو که میتونه حالا شامل اتصالی یا قطعی سیم باشه. اینا میشن ایرادات برقی بخاری خودرو. یه سری ایرادات حالا سخت افزاری و نرم افزاری که داخل خودرو اتفاق میفته خود پنل بخاریه که به هر دلیلی برق پشت پنل یا دکمه ها و کلیدای پنل دچار اتصالی یا هر ایراد دیگه‌ای بشن، ما هر چقدر که بخاری بگیریم بخاری ما فنش کار نمیکنه. هرچند که سیستم گردش آب ما درست کار کنه، آب و ضد یخ و رادیاتور ما هم درست باشن، ولی اگه پنل پشت بخاری ما کلیداش حالا یا سولفاته کرده یا اتصالی کرده یا خرابی سخت افزاری داره، بازم بخاری ما کار نمیکنه که توسط باتری ساز اول باتری خودرو باید بررسی، دوم دینام خودرو باید بررسی بشه. این دوتا قطعه اولین قطعاتی هستن که باید بررسی کنیم که ببینیم که دارن به درستی کارشون رو انجام میدن یا اینکه خیر. یه موقع از کل سیستم ماشین ما درسته به جز باتری عمر خودش رو کرده، دیگه نمیتونه ولتاژ لازم رو تولید کنه. همین امر باعث میشه که بخاری ما کار نکنه، یا یه موقع باتری ما به خوبی کار میکنه ولی چون دینام ما درست چارج نمیکنه بخاری ما دچار قطعی وصلی میشه و همین درست کار نکردن دینام میتونه سیمکشی خودرو رو بسوزونه یا به اصطلاح فیوز قسمت بخاری ما بپره و رلمون دچار آسیب بشه. در این صورت بخاری ما کلا از کار میفته و یه ایرادی که خیلی هم کم پیش بیاد اتفاق بیفته فنیه که توی بخاریه. در این صورت ما هر چقدر سیستم برقی ما درست باشه، سیستم خنکاری ما هم درست کار کنه، ولی وقتی فن پشت رادیاتور بخاری به درستی کار نکنه، حالا یا چیزی داخلش گیر کرده نمیچرخه یا حتی خودش دچار آسیب دیدگی شده که نمیتونه بچرخه، در این صورت بخاری ما تصور میکنیم که بخاری ما کار نمیکنه و باید داشبورد خودرو ما باز بشه، فن رو تعویض کنیم و اگر مشکل ما حل نشد باید سیمکشی خودرو توسط باتری ساز بررسی بشه.